أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستا بیننده، امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین. ما موجود هستیم در پیش منبرگاه مسجد حضرت ام البنین علیه السلام و امروز در اینجا فاتحه همون طفل معصوم که بسیار برحمانه طریقه در شهادت رسیده بود در شوکت استراپ نزدیکای پارک حسینیان. امروز اینجا فاتحه جاری است و تا هنوز از قاتل چه اگو خبری نیست. دیگه تمام ما کوشش کنیم ذمه‌داری خود را بفهمیم. اگر امروز خدا نخواسته قد از این طفل معصومی کار شده، صبح میتونه قد طفلی از مو شما شونه. پس باید کوشش کنیم تا که اگو رقم قاتلا را گیر کده در سزای اعمال چه برسونیم. کدی پلیس همکاری کنیم، کد فیملیش همکاری که در این کار را در انجامش برسونیم. خود از مو باشین تا آخر را بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالمريات قدحا فأثرن به نقعا فوسط إن الإنسان لربه إنه على ذلك لشهيد وحصل ما إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والشهداء وإلى أرواح أموات الحاضرين العصيم المرحوم المغفور المنذور رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلاة. اللهم صل على بسم الله